جای همه مخصوصا مناسب خواهد. این بازار پنجشنبه، بازار زیبا کنار، این بازار شروع نشده. یه امله لوبیا بزنیم، جای همه مخصوصا مناسب خواهد. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قرار با هم گردشی داشته باشیم در پنجشنبه بازار زیبا کنار. چند نکته اول کار بگم. بلاگ این بازار مربوط به 22 خرداد ماه و پیش از حمله اسرائیل به دلیل قطعی اینترنت و همچنین ترتیب ارسال بلاگ با تأخیر مواجه شد. دوم اینکه به دلیل محلی بودن و روستایی بودن زیبا کنار، وسعت این بازار کوچیکه و جمعیت عصرهای اون در مقایسه با صبح قابل مقایسه نیست. ولی چون اولویت کار ما با نمایش محصولات محلی و حال و هوای بازاره، ما صبح به اون سر زدیم. انشالله در ولاگی حال و هوای عصرهای اون با جمعیت زیاد رو برای شما عزیزان ضبط خواهیم کرد. بعد این بازار ما به بازار زیبای پنجشنبه در خشک بیجار هم سری زدیم که پیشنهاد میکنم اون ولاگ رو هم حتما نگاه کنید. حال و هوای بازار محلی خشک بیجار واقعا منحصر به فرد و جالبه. ساعت الان دقیقه به 10 صبح. زیبا کنار روستایی در مسیر کیاشهر به انزلیه و جزء بخش لشت نشای شهرستان رشته. به دلیل ساحلی بودن اون هم ماهیگیری در اون رونق داره. توضیحات رو کوتاه میکنم. امیدوارم که از این بازار و این گردش لذت ببرید. جای همه شما عزیزان، مخصوصا عمو ناصر عزیز خواهید. صدقه یه لیمو ترش یکم. همزمان خشک بیجار اون بازار کیسی حدود اول یه قیمت بخوشه دیگانه داره 30 یا گوجه دیروز 30-40 تومن. گوجه زیاد شد. وی سلام بفرمایید. زیتون کیلو چنده؟ زیتون 170. زیتون سنتی. آره. جای پخش کنی فیلم ما هم بگیر. گرفت آقا. حله. نه زیتون دست شما دارم. آیش. بازارش به نسبت کوچیک. چای بهاری
حالا نمیخواد چیزی بگم چون میگه هم مشخص هستا نباشه بیارم که 90 غورم غور مسلمان 30 تومن مزون چه پیسی 250 بازار تا غروب باید باشه اینجا هنوز نیومدم های فس سپیداش رو 80 80 مقان خانسالا اینم خیار محلی بکش کم اونا چیه؟ تماشا داری؟ باز بیپوسونیم نمیخوریم دیروز کیلو 500 بابا میخوام دستی باقالی هم دیگه هر اومد گیر خواهم سمیچه نگاه نمونه بگه من نیستم خواهرزن زن خوشحال گفتیم ها خدا پسرم برسیم سلام آجا سلام بخاطرانگی لوبیا دادی این آلو تازه سی چند؟ جان داداش 85 تازه خدا بخواد بریم برای خشکی بجا اینجا بازارش یه نسبت جای خود بزرگتر این که میری کیاشهر این بری مواجه دوغ محلی داره آقا اینم کره داره بیتی کارتان خوبه بیتی کارتان بنده آقا آب دوغ اینم یا دعوا نکنم نمیکنم کره گاوی یا گوسفندیه؟ اینا گاو این گوسفنده آقا 30 تومنه درسته یا نه؟ ها بله البته که فکرم امروز بیشتر با هوازه است آه اونجا تا بزنیم کجا آمده